پیام عاجل و تکان دهنده فرمانده حسیب قوای مرکز مشهور به زال قماندان. به نام خدا و با عرض سلام به کانال ادلارسانی ما خوش آمدین. مشروع خبرها هارون میرسعیدی در صفحه رسمی فیسبوک خود می نویسد: همانا ما خود قرآن را نازل کردیم و قطعا ما خود آن را نگهداری می کنیم. ترجمه قرآن کریم. دیروز پس از ادای نماز جمعه تظاهرات گسترده با هدایت طالبان در پنجشیر نسبت به بی حرمتی و آتش زدن قرآن عظیم شان کریم در سویدن صورت گرفت. سوال اینجاست، زمانی که مردم پنجشیر برای دفاع از کتاب الهی اسلام در صف نخست استاده می شوند، پس جواز طالبان در حمله و کشتار بی‌رحمانه مردم پنجشیر چه دلیل شرعی بود؟ آیا انگیزه عقیدتی و یا شریعت دلیل حمله به پنجشیر بود و یا قومی؟ پس چرا طالبان قندهاری، هلمندی، خوست، پکتیا نسبت به آتش سوزی قرآن سکوت اختیار کردند؟ برداشت و مصاحبه دقیق قهرمان ملی از طالب. با نیت های غرض‌آلود، عقده و کینه، غرور و تکبر، خودخواهی، جاه‌طلبی، تفرق افغانی، هیچگاهی طعم شیرین پیروزی و فتح را تجربه نخواهیم کرد. بدون شک خداوند متعال ملت و متدین خردمند و دانا را به عزت و سربلندی بشارت داده، هرگاه ما مقاومت کنیم الله می باشد. این در حالی است که احمد شریفزاد در پست دیگر چنین می نویسد: شاد و آباد باشی قماندان بیادرن. تصویر زمستانی از فرمانده حسیب قوای مرکز، مرد میدان، زالشار. بعد از سقوط حکومت جمهوریت به دست طالبان، فرمانده حسیب قوای مرکز و یارانش به ولایت پنجشیر سنگر گرفته و یک سال می شود که هر گونه تحرک نظامی و سیاسی به رهبری احمد مسعود رهبر جبهه مقاومت ملی در پنجشیر انجام می دهند. از توجهتان جهان سپاس. تا درود دیگر، بدرود. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما خواهیم بود. اوقات خوش داشته باشین.